تو نیلوفرانه ترین یاس شهر، دعاگوی هر قدر نشناس شهر، وجود تو کانون احساس شهر. باز تو که حالت خوب نیست، باز که تو همی یک کلمه حرف بزن پسرم، حالتو بهتر میکن. به خدا ما هم جوون بودیم، سرد و گرم روزگار رو چشیدیم. ما هر موقعی تو که می توانی بمانی بمان، عزیزم تو خیلی جوانی، بمان تو هم مثل من نیمه جانی، بمان زمین گیر من آسمانی، بمان اگر می شود می توانی بمان. تو نیلوفرانه ترین یاس شهر، دعاگوی هر قدر نشناس شهر، وجود تو کانون احساس شهر. نکش دست از دست دستاس شهر، نباشی چه آبی چه نانی، بمان. چه شد با علی هم سفر ماندنت؟ چه شد پای حرف پدر ماندنت؟ چه شد ماجرای سپر ماندنت پس از قصه پشت در ماندنت؟ ندارد علی هم زبانی، ندارد علی هم زبانی، بمان. برای علی بی تو بد می شود، بدون تو غم بی عدد می شود، نرو که غرورم لگد می شود، و این سقف سنگ لحد می شود. تو باید غمم را بدانی، بمان. می توانی بمانی، بمان عزیزم تو خیلی جوانی، بمان. چرا اشک را آبرو می کنی؟ چرا چادرت را رفو می کنی؟ چرا استخوان در گلو می کنی؟ چرا مرگ را آرزو می کنی؟ چه کم دارد این زندگانی؟ بمان بمان بمان. الهی بمیرم پرت سوخته، دلم با دل دخترت سوخته، چنین که تو دور و برت سوخته، یقین نیمی از معجرت توی کوه آتش فشانی، بمان. ما هر موقع حالمون اینجوری بود میرفتیم به مادرمون یه سر میزدیم.